سلام، من شیما هستم، فیزیوتراپیست. از سال 2017 تا به امروز چه توی کلینیک، چه توی بیمارستان و چه در عرصه هوم ویزیت واسه کسایی که ناتوانی‌های بیشتری دارن کار کردم. تنها چیزی که بین همه گروه‌ها با همه سن‌ها مشترک بود بحث ضعف عضلات بود. کسی که ضعف عضلات داره نیاز به فیزیوتراپی داره، کسی که ضعف عضلات داره نیاز به درمان داره. واسه همین تصمیم گرفتم که یه کانالی راه اندازی کنم. توی این کانال یوتیوبمون تصمیم گرفتیم یه سری حرکات ساده، کاربردی و بدون نیاز به هیچ وسیله‌ای رو به کسایی آموزش بدیم که تعویض مفصل کردن، به کسایی آموزش بدیم که جراحی کمر کردن و به کسایی آموزش بدیم که حتی میخوان شروع کنن به ورزش کردن برای اینکه آینده بهتر و سالمندی بهتری داشته باشن. زانوتون رو سفت کنید، پنجه‌تون رو بکشید داخل و تا جایی که احساس کشش دارین پاتون رو بیارین بالا. خیلی عالیه. این حرکت رو 10 بار تکرار کنید. توی کانال ما شما میتونین کلی تمرین یاد بگیرین چجوری صبح‌ها استرچ بدین، روزتون رو خوب شروع کنین، میتونین یاد بگیرین چجوری با کمردردتون مبارزه کنین، یاد بگیرین چجوری دامنه حرکتتون رو زیاد کنین، از همه مهمتر تعادلتون رو قوی کنین. یاد میگیرین عضلاتتون رو تقویت کنین، یاد میگیرین مشکل ارتوپدی چیه، چجوری شروع میشه و اگر شروع شده چجوری درمانش کنین. این استرچ رو تا 5 ثانیه نگه می‌داری قبل از درد. آفرین. دوستای من، شما اصلاً میدونین فیزیوتراپی چیه؟ فیزیوتراپی یه هنره. از اونجایی که ما عضلات رو بلدیم، سیستم اسکلتی رو بلدیم، آسیبم میشناسیم، میان یه سری تمرین مختص به فرد ارائه میدیم برای اینکه زندگی بهتری داشته باشه، انرژی بیشتری داشته باشه، وابستگی به افراد نداشته باشه و سالمندی بهتری رو برای خودش رقم بزنه. عزیزم، زانوتو صاف کن، 4 سر یا همون کوادریسپستو منقبض کن و برگردون. آفرین. فیزیوتراپی فقط درمان نیست، بازگشت یک زندگی با کیفیت‌تر، با انرژی‌تر و بهتره. دوستای من، همیشه برای شروع ورزش یه عالمه ممانعت داریم ما. من چاقم، من لاغرم، من پام درد میکنه، من عضله قوی ندارم، من اصلا وسیله ورزشی ندارم. اینا همش بهونه است. تمرینایی که توی کانال براتون میذارم بهونه سوزه. یعنی هیچ بهونه‌ای واسه شروع نداریم و اگر شما درد داری، محدودیت داری، تعادلت به هم ریخته، دقیقاً ورزش فقط مختص توئه. نباید برای شروع ورزشی بدن عضله‌ای داشته باشی. اتفاقاً همون جایی که درد داری همونجا باید ورزش رو شروع کنی و من کنار تو هم تا بهت یاد بدم. تو الان برای شروع آماده ای؟ میتونی سابسکرایب کنی، تمرینایی که برای همه خوبه حتی برای تو انجام بدی، استمرار داشته باشی. امروز انجام دادی، اشکالی نداره اگه فردا نتونستی، باز پس فردا شروع کن، باز شروع کن و به فکر بدنت، عضلاتت، آیندت و بهبود زندگیت باش. من اینجام پیش شما تا بهتون کمک کنم.